سلام علیکم برادران. سازم خوبی نما کسا. دنیای فانوشنده عشقان میگم ادشیدی عشقان شده صدای غریبان برادر همینجا هستی عشقان میگه که مده شو. پریکول تیوی همینجا هستی برادر صدای غریبان جدا داره گپ نیست رد نمی بابا برادرم تو 10 کانال داشتم هم 10 کانال بعد 10 تا شیدم در دیگه رو که نمیدونم در کشیدم نشیدم 10 تا تموم میشه 10 کانال خواهیم تو شیدم نمیدونم برادر روز بکنیم میدونیم یا پرایوت کم میکنیم شیدم نشیدم عشقان تو دشیدم میگم 10 کانال خطی برادر عشقان تو دشیدم میگم 10 کانال خطی برادر عشقان تو دشیدم دنیای فن و شونده اینا شیدم برادر تمام بشه نه برادر تو دم شیدم تجکه سالای نون گنده اقینه
با کی بشم کی مونده ناشخان تو هستم بو نگوی درو نگوی بچه چی تری کلو و علیکم السلام ابراهیم تجه کلیابم تجه کلیاب تو دهم شیدم اینا برادرها که نشنم وای بگه برا بشمشی کانال علیش میکنم کانالم و دیگه کانال ختمیام ابراهیم دنیای فن شونده 18 دورایی رحمت برای لایکت ابراهیم گاونه سوشخان مونده یکم نفر دیگه بشمش نمونده باشه کانال علیش کنم برادر یا هوی بگین مونده یکم بودم تجه کلیاب شیدم برادر رحمت دنیای فن شونده تمام شید برادر کانال علیش میکنم کانال دیگه ختمیام نه تجه کلاب تجه کلیاب نشیدم دنیای فن شونده اینا برادر 109 و
عشقانده هستم. با کی مونده؟ مونده یگون نفر برادر رو بشمش که بکنه حلش کنم. رحمت دنیای فنا نشونده. برادر کنار حلش کنم. فراتان برادر بشه، نه فراتان هیچ گپ نیست. خیلی برادرها کنار حلش میکنیم و دیگه کنال میم. دنیای فنا نشونده اینا برادر شیدم. تده هستم تجه کلو. دنیای فنا نشونده برادر امی فی بی اده.
تیوی دا بشه FBA. برادر شما در اون کانال گلاونی مو بشین اما طرفا تیجه که ده شید برادر خوش برادر شما هم در اون کانالی هم طرفا تیجه که هم دامشین کانال هم گلاونی فیر کسیم اونا برادر انگلیسی نسوندگی های FBA TV اونا نسوندگی برادر رو هم دامشین اونا نسوندگی های برادر شما هم بشین نسوندگی های FBA انگلیس قطی رحمت برادر رو خیلی با برادر کانال علیش میکنیم دیگه یکم کس نمونده دنیای فنون شونده 111 اینومی ادمین تیجه کلوب 234 تیجه کلوب با برادر خیلی کانال علیش میکنیم دیگه همون کس نمونده دنیای فنون شونده
112 تجه کلیاب 135. برادر ما کلوبم تجه کلیاب ما کلوبم یک جای کلوبی برادر میشه ما برادر هستیم چیم خانه نو مکتب چور بدونی اگر قیدان کو اگر بدونی اونجاییم و قیده هم قیده پیش مکتب چور هم قیده چور و مکتب چور اینجا شک کار کردی ده زور ده همچنین سوز کردی که نه واقعی و جوریمون کردی خیلی 10 سال شد دو خانه را سوز کنشه انا ما هم قیده چوریم پیش مکتب چورش
جای کلوب دا تاکسی کار میکنی برادر؟ اینم با تجکه کلوب، اینم با یک پش دیگه اینو میمه. ای پیش در روزه توسنی نهم ده همه را فرم گشنی البته که او کلوب هم که قایچین نیست خیلی کلون هم نداره رای دور بگیم هم درون شهرش نمیداره فرگشتن میگیریم هموشی میشه تاکسی هم سوزه تا زنگ میشین درون ماشین دفعه میگرده ما هم برادر همی طرف های غربی ده ما همول یکه همی مای آبوس برافته بودیم یا ما پسکه یک جای کار اینا با مگیال هم جای هم مسکوه ده خیلی اشیده بود ما هم نرفته بودیم یک نشتی یک شده وزی کلوب این کلوب چی تشده یه ساز میکنی بخدا بهترینه اونای غریبی رو باره تا کمی سی جنه شو بایستادن با وطن دیگه بخدا و وطن جون یا خیلی همش رو باره آزادی همین راحت ایده چه خیلی جدا میگردی جدا نمیشه جمعه ایده ترسیده میبروی
نتیجه کلیه بینا 237. نتیجه کلیه 238. بهترین که در وقت من پاتین قیمت چیده اونا شوباره نمیدونستیم کوالیتی هستیم پاتین تی خانه اسم روی کنی همین دیگه پاتین قطعی بلد نمیشوده یکی زور کده یری پگرفته چه ارزان گرفته کو که جای مسکو دهیم ما هم سین داماده دیم قیمت های پاد دامو 200 های 300 هم تاری های هم تاری های کنه شما وایم دکمی پاکمیت قوچه موچه جمع میکنی هوا خوبه میگیریش دیگه میگردی آزاد
Не бародар, кора қӣ нест. Кора ништияк ай. Як завода упаковка мекунем, короче заводи Племида. Коробка скотч мекунем, тамом. шукри худо кормон созе яка. Вазминам нест мегирда. То 12 кило ройчи мекунем, тамом. Не яка 4 рӯз кор даем, короче 4 рӯз выходной. 4 рӯз мерай, рӯзона, рӯз шабона мерай ва 4 рӯз дига дам мегири. 4 рӯз оддих дорай, 4 рӯз кор, короче. Выходной қатъи. Ва алейкум ассалом, яъни наваккалман. Яъни наркоман. Хуш омадед. лайк ҳамеша бародар, айвар боло букса. رحمت برای لایکتون. یعنی نارکومن جاسی برادر. همینجا بسیم برادرها هر دو تا از مرتبه دیگه کانالم دستگیری میکنم. تده هستم بیدم هستم از بسیم برادر با دیگه کانال میام. برادر شما لایک فراموش نکنین. و علیکم السلام. یمین عبدالله عثمان
عثمان 68 عثمان 68 عبدالله اینا برادر شیدم تمام شو هم نیست عثمان برادر یعنی نارکامانا 184 اینا برادر اینا ما مونده اگم کسی که برادر رو بشمش باشه اگر کانال حالش کنیم شما هم برادر کانال من هم دستگیری کنین نمیم کانال ما این برادر رو دلشاد جان 93 هم 93 شیدم برادر عبدالله شیدم این برادر نگاه کن دتا подписать دیدی نه برادر با نگو نشدی هم نیست برادر عبدالله و دهنه شین کروچی میشود تو نامتون دا این رحمت عبدالله برادر رحمت دستگیری میکنه عبدالله برادر دلشاد مایم شیدمت خولیگان نارکامان دیگه نمونده اگم کس کانال حالش کنیم برادر رو برادر کانال حالش میکنیم و دیگه کانال میم برادر عبدالله و دهنه شین کروچی میشود هم دستگیری تون میکنه کلوب دیجه کلوب شیدم تدا برادر همش خطی ترا همش خط دستگیری کنم یعنی خولیگا یعنی نارکامان که بود سمتری براد نه تدا شیدم عثمان دمی کراچی شیدم هفته چی دیگه عثمان نه تجه کلا بوی نه از که دل دامونا میدرم میشیدگیم با کی مونده برادر عثمان برادر تجه که کلیه با دستگیری کن تجه کلیه
هم نیست برادرام اتونا دستگیر میکنم اینجا بسین در کانال دارم همش ختم میشم تون عثمان TJK کلیه بوده بشه برادر برادرای نام اومده علیکمونین خوش اومدی صبح اس خوش اومدی رحمت برای لایکت عثمان شدم عثمان عبدالله داتشید اس یعنی نارکومان شده tam درو بشه دستگیرش کن یعنی نارکومان برادرها دا عبدالله و نشین کراچی میشه و همتون دا یعنی نارکومان شیدم زنگولش خطی کوزما بای kanalım benim şuradasın. Ama bay kanalımda. Bu kimun da? برادرها کانال حالش کنم من بعد یه کانال بیام مونده یکم نفر دیگه بشمش نمونده بشه کانال حالش کنیم ستاره بنیامین دانه شکراچو میگم و دانه شما دستگیری میکنم ستاره TJK کلوب دا کاروچی بشه TJ کلوب دا TJK کلوب شدگی اینا ستاره ستاره میگه کانال چیش محکمه چه علاقه میگم همینم میگه شتاگی باشی من نمیتونم کارش چی ده ستاره کانال تیلمون باید بیم ایشون میتونم درام تاریکن که هم کم اگر شتاگی باشه دیگه چی نمیکنم نمیتونم بنویسم نمی کارش نمی کانال هم میگنده اینا خیلی باشه نه برادر ایلا اینا میکوی ختمیوی باشی اگر در کانالش باید بسازم میکنی نباشی نمیکنی کانالش در نمی کاروچی باز ما ترا میگم چخه کن هم تاریک اختم این کانال دم میدروی اینم برای نام دانایس نگی کاروچی نصر کمی داریم هم دو تاچیرم یکش گریونا هم یکش یاردشا در کانال کوم باشه اگر جدیگه میتونن دیده ایرا گریون کنی دیدن هم میتونن ایرا بکش کاروچی هم دو دونارا
از کانال تامینم حالم نشده ایلکو ستاره ستورانم داره TC Kulyab شده کودرومی کانال شا داتمه برای او بارو کی داخل دیشون میتن دادی نه دامایشون میتن نوز من میدرم اگر ایلاش داشته شون میتن هشت باشه نه دیدی نه نشون نمیتم داخلشون میتم که اما اگه نگفتم کنم اون را میکشی کارو چیزوشه بعدشون میتم آدم کشته باشی خواهیشون میتواز کنم از بگو با دیگه کانالم بیام با چک چک وزیبک فسانک نه اولم نشده استرا هم تریه اولیم دامای شونان دادی سینا میدم کو تجه کلیا بدرویا بمین عثمان کوتاه بدرویا بمین ایلاشته کنانش این کانال ناوقتی نوزامتونده میشم یعنی این ارقامانا نگاه کنه 89 ستاره ده هستم خواهی عثمان اینا 74 عثمان تدام شیدم تجه کلیاب تده هستم تجه کلیاب ستاره را کو بدرومین نیاز یک کانال چیلای کانالش کدوم کانالش رو کانالش نیو کیلا کاگی نه تاری چیش کی شوم تا کارچنا گنه برادر اورینا تجه که کلیا بای تجه کلیا این ایدوزی کوم بوشا میفهمیش ایم رام کنی کو کم تری لای برادر برای ما دشان دست کوزی فهمینمش دیدی اون دامایشون رو دیسته گاب نیستای استورات هم جاسی حالی بس ما 5 کانال ناوی لکم و خطی هم دستگیری میکنم نیمه کمان گاب نیست برات نه نیوکنه برادر کوی مدامه شوه نیوکنه سبشینش مدامگیه یه مدامت داشته اینا تورده یعنی خلیگان کنه تو مداشته اومده
نه تیجه کلیه با هم شده اومده. دنیای فنون شونده هم شده اومده. سبشین اومده. که مدامت داشتگی هم برادرها با کنار حلش میکنیم. مزیم بک اف بی یکم کس هست برادرها. الو خوش آمدی. ولی بس ما 5 کانال دیگه الا کردیم و اون هم میشمد حتی هستم. یکم کسی که خطی نگرفتی بیا برا.
100 داشتینا 100 داشتینا داشتیدم با خیال دنیای فانو نشونده ستاره 103 یعنی خولیگان که اینا برادر 190 یعنی یعنی نارکمانگ آوره 9 کیلومتری برادر گم نیست برادر تو دا بخلوم همه کنالوم قطی شیده سمینه کام کانالی در نبودی برو آمدی رفتی نباید سر بو هم کانالاش دیسم نبوده گوشته کی مونده پروستایا اینا تدامیشم امشب هم 300 که بود که با مرغومه گریزن آخی پروستایا شیدم ستوره دارم بخیرم شیدم با کی مونده دنیای فانو نشونده شیدم یعنی ناکامان شیدم با کی مونده بخدا ایمام دین شو زدم تو وزیرم شو خوب کاری نیستم 209 تا کم سهر میخیزم 184 تای 184 تای نول با که جمع کردیم برای یوتیوب جمع کردیم یوتیوب توضیحش میکنم آره نه همه تاشیدم مونده اگه موندم که نشیده باشیمش خیلی با کانال حالش میکنیم و دیگه کانال میام کامل کانال های نبودیم با خیلی سال بوم میمریز که با کانال ها برادر لایک فراموش نکنین
من کانال حالیش میکنم دیگه که برای که اکانتوش نخشو چکایی نیسته просто я тогда هستم دقتی دنیای فنا نشونده 115 اینا ادمین ستاره 104 اس نامی تو ستاره اس شدمت با کی نشیریم نه که آره 9 کیلومتر شیدم عثمان کی برات گفته ما یا برگم اینو آمد نشیدم و شما کانال ها میشکنم آورا 9 کیلومتر شیدم ستاره شیدم تموم دیگه هیچ کم نمونده یا نینارکامان نه برادر شیدم شما هم برادر کانال هم گلاونی ما دام بشینه با کانال اینو معلیش میکنم و دیگه کانال میام برادر لایک فراموش نکنین مختار تیجه و علیکم با سلام هم نیست برادر روز به همجا دستگیری میکنین که دای برادر اسپیک دادی سینو میدونم اینا کروچه های سری مختار تیجه نه برادر زنگولش خطی 149 ستاره 105 پروستیا 289 پروستیا یعنی نارکومانا 194 یعنی نارکومانا پوکیمون عثمان 77 همین تیج کلیه با برادر دستگیری کنین پروسه و گناه شیدم برادر آمده کوکیده نشتیم دست برداره
Tamam da näçe saat bara bişamış. از بری پس بگیرم کنه سرش یا اون کسی که مونده برادر کانال آلیش کنم بعد دیگه کانال بیام. اینا عثمان 77 شیده کوچخل 75 عثمانی نه نگاه که ده چی ما 77 دیده سی برادر رحمت باره 15 هم لایکت پروسه برادر خلودا میشه و ایشونش نمیتا دیرتر ایشون میتابد یخیش جوش دا ایشون نمیتا کم تا پس ایشون میتا نما میشه میگم کسا ایشون نمیتا دیرتر ایشون میتا عثمان هوا 77 ایشون داده سیمده عثمان نه برادر های تاج کلیاب کراچی 239 راست میگه برادر که میشه تاخیر شوه چینک نبروه و در افیر بروه بگیرم 526 هم لایک شب بگیرم بروه آوا پروسه یک همون شب کی را ستوره رفتم بساز ما کانال اعلام میکنم تو در پس پیسه میکنیم 100 چت هم 90 نش کردیم دیگه نه ایستاد 100 کنیم زد برفت ما هم شب او برفت و ما 5 کانال دیگه اعلام کردم ولی با این شب هم یخشم تا 5 کانال دیگه اعلام میکنم
میکنم بیرگم میزنم خودم آدرانگی باشه. بکن من روز گفتم یه همسی میفتم این روز کن گفته سی هم مومای افتای چی افتای بکه مومم آدم زنده رحمت و گناه های ای خاندرش ترجیح بزنم کو برادرها کو یارش که پرار که کنیم کانال آلیش کنیم و دیگه کانال خطبیم دنیا فانی دنیای فهم فاسی اینا کارا چی دادم شیدم برادر نشیدم با کیمون دای عثمان داشتم 77 کلیه بوده شیدم کلیه بودم ستاره دام شیدم حد اختراع کویا گله نه همین تیجه کلیه با یک تبریک نیم رو بیسیم برادر کانال لیگه ختمیم دیشه گیرش می بوده و شهر آمد سلامت شاهین همه کس زنده باشه ناگیری زین تیماز پروسه یک 291 پروسه 291 دنیای فان شونده 115 تیجه کلیاب تو ده همه کانالم قشیدگیم برادر چی کانالی لکن تو دمشم برادر ستورم جا هستی بنا اسکو یکم چی بشم تو دام او که نشنم بنا ایسان گرم نیست تیجه کلیاب برادرم چی کانالی لکن بدر دستگیری میکنم همه کانال قطعی گرم نیست دنیای فنان شونده تو داشتیدم خواهی که با کی مونده برادر بیم شام تونه برا
پروسه نگریزه رحمت دادمین ما کسیده شدم تا آخر ما ای نمیگریزم رحمت پروسه نه پروسه یک صبح نمیگریزه یک کسوزی نه افیر گریختش داره ای خوب کردی هر روز هم تایی پرایر کن انا هم تایی در مرغاری را بعد مرغا را پیدا میکنی مرغا را قبل قد دانه جگارش میتیم همه چی مرغی میکنن همه مرغیشون چی فایده میبینن نمیدونم میدونم که پرایر کنی هر کانال بدرو هر کانال دا 500-600 نفری بودم در پس پیش شکاری باشه اگر بکوخته بکنیم و بینی و بیو گنده قینه افتاد زیرا ما هم یاد گرفتم میدونم میکنم پرایر کنم کم کانالی در میفیرم میدونم اول میشوانم میدونم اول کانالش نگاه میکنم باشم بعد میشوامش نباشم می نویسمش که برادر نشیده نمیشم نه برادر تیجه کلیه میاد تا آخرم میمونم حتید پروسه خوب میکنم خیلی بدرم کم در کانال نباشه کانالش تکرار چی که اگه نباشه او ساک کانالش 500 ساک میفتیم گپو ای کانالش بگریز کی نمیند کانال کی در اومدی نیافتی عبدالله برادرم یک کمی هست همه شایل هم دستگیری کم گی
Абдуллоев ҳамаата дастгирӣ кесай. Просто як Трамп дастгирӣ кесай. Дунё Трамп дастгирӣ дорай. бародаро дастгирӣ кунед якдигартона. ман ба хиёлам ҳаматон дашидам. бародаро Абдуллоева короче нашед. Абдуллоева манам тай сразу обогрызкичка намина тай каналиш. Беньямин ташаккур. Спасибо, Беньямин. Ромат. Марьям, Сумая, Марган. اینجا خیلی کردیم مرغان. مریم سومایه مرغان. پروسه از کجا شما ای تجکه 46 از کجاش ای کجاشی همون دخترکو خطون فریب کردن دخترو خچون فریب کردن بعد بچه میمونن اینطوری کنیش نباید فریب میکنه خیلیش خیلی بچه نوخی دختری دارن سومایه مریم اگه جوخیت کردی و خیلی صورت میمونن یکی از سپریم خودمش که ایشوتی همون صورت ها چی یود کنده پد پیشچیک جمع میکنن و علیکم السلام توپ باینیر خوش آمدی برادر نه برادر 179 اینو می ادمین
حالا در سنت پترزبورگ کو یک دستگیری کنین برادرامی تو وینی را دستگیری کنین نه اومده شما را هم دستگیری میکنه. نه کانالی پروسته ایلای ای برادرم ایلای کی مونده تو وینی برادر کانال تیلا نمیکنی که داموخ چون همینن کو دقیقه подписаться خیلی کانال تیلا میکرده زور میشید که آدمو میدیدم و دیگه بوده نه برادر اعلان کانالشون نه کوم چاو فورا میوای کانالش نه اینا برادر از من شون میتونم چخل میکنید نگاه کن برادر از من کانالی خدمت میکنم تو نگاه کن اون طریقا برکن برادر اخ چون میناده کو کدگیشون подписаться یکنی نخواه میداری نه موی کانال نویسته موی کانال دا میداری نمی نام تا نگاه کن باری نام دا настройка да میداری امتداد دو زنگول چی های галочка هر چی هم میکشی گریون باشن میکشون کشتگی باشن خوب نه گریون هم بخیالم اول هر چی بکش تمام دیگه هم میتونه چمینه در کانالت نه не показывается информация о мой подписчика اینا کم میگه подписчики مرا نمینه گریونش میکنی با مینه میکشیش هم طریقه روش برادر که تمام انا برادر انا شیدک انا گپی دیگه اینا کدام میفورش از خچه میدرایم اینا کداگش باشی نه کاگی برادر تیجه کلیاب هستی نه کدام برادر میخوای نخچه درایم اینا کوه بیا وقتچه بسیار برادرها دا بوده آدم که میشناسم نه من خمای افتم کفتم نه ما طرف تیجه که 196 گام نیست برادر نه پروسه خیلی آدمو چخلای میدونن کانال تا проверка میکنم که اول تاثیر در کانالش подписаться که اگه باشی باید نت میکنن نباشی نمیکنن проверка میکنن گو قاپا هست که подписаться که باشی و подписаться میکنن که باشی نمیکنن برای هم میگونده گام نیست تیجه که تیجه کلیاب просто یک جوشیدی رحمت
توب رای نداشتی توب واینر توب واینر برادر یا لایک avcak. کبودر قب چخچخ کوخی پس پسیک جمع کن بشوا برای مرغوران مرغون بو میگریزن کو شو عذاب کشی دیلم سوق ما عذاب کشتگید کفتی 300 کدی اون سهر میخزینه ایستاین من هم شاکی گرفتم و سهر هم نایستادم برادرم تاج کلیه براست میگه که میشه تا آخر شب همون پس میکنی یکم ضرر نمینی یکم جورم نگیره یکم ضرر نداره یکم کسی میاد دستگیری کنی کسی گرچه کم میکنه پو میگریزی دایفیرو خرسان میکنیم بعد دایفیرو نشو برو آدم رزیق میکنه که ای خوب جمع نه کدنی نیستی ای ما اول نکن کدنی وقتی کدی تا آخر بمون پیست نکن که مرغت میگن دیگه بعد کووید بنیامین کروچی میگه که من دانشیمش مدام میشم بنیامین همه طرف سلام بگی لایکه رحمت برادر سهر میخوادی هیچ کنیست راست میگه بردمی امشب خمام ترشیدم 209 تاش کردم سهر میخیزم 184 تایم خوش آمدیم برادر کمیدا نباشم برای کانالم میشم اینا قابل نشیدم برادر با کیای همه طرفا اینا تدام شیدم برادر همه طرفا 7 قابل شدم رد نای
کیدا نشدم برادرها. های بیا. همون طرفه برادر تیجی که کلیا میگه بشم شما دیو که نه. همون طرفه بگونه شو. فانا شونده میگه که بگونه شو. برادرها همون طرفه میگه ما همه نشدیستم و دنشین. رحمت رزمایی. همون طرفه رحمت. و کامل. برادرها در کانال همه طرفه دروین دیگه ویدیوش کامنت مونین همه تونا دستگیری میکنه. نه نویسنگه که با کامنت مونین دستگیری تون میکنم کانال های دیگری قطعی. هم دروین برادرها یک کامنتی مونین یا لایک ویدیوش نمونین با کانال دیگهش قطعی دستگیری تون میکنه. بله راست میگه. حالا نگاه داره همارا حالا بترسین. برادر با محاف کانال تم کانالی ما دامشم و طرف تیجی که ده. نه برادر بدارین در ویدیوش کامنت مونین هفت کانال دیگه قطعی دستگیری تون میکنه. گرم نیست رد نهی حاضی میمونیم اینا کامنت کانال آلیش کنیم. ما هم برادر 10 کانال دارم. در کارگوش همش قطعی میشه کانال خودم. نه برادر
ویدیو نه videodas kamenimunu mondum برادر کامنت گرم نیست برادر کامنمون دستگیر کرد نیست کامنمون برادر تو دام بشم همه کانالم خطی 10 کانالم خطی منچ پناه بخته برادر همین 10 کانالم تو دا بشم برادر یا که دا دیگه کانالت و علیکم بسا سازی خوبی برادر گرم نیست برادر کامنمون میشم یکم ویدیوم دا کامنمون سهستی خوش اومدی برادر یا لایک بجا و علیکم بسلام خوش اومدی دختر تیجی یا لایک چه خبر بالا بگذار برادر دختر تیجی هستی میکنم سیاد هستم برادر این اومگی یا لایک بشنی گیره با دیگه کانال دستگیر نکردیم های مگه بکنمش باشی برادر رحمت برای لایکت
بیا دستگیر کنیم ما رو دارم. بیا دست برداره بگیریم دستگیرش. آره هم یک دستگیری این تیموس کم نیست برادر بخته تیجی باز میکنم دستگیری از کم کانالیم خواهد نشته باشم میشتمد. مختار تیجی 147 شدی برادر اینامی ادمین یکم کسی گسته بیا برای دستگیرش کنیم من کانالم کی مونده که یک هوی بگه کانال علیش میکنیم چک چک مختار 148 مختار 149 89 Саша 789 хилida Zangulash xati برادرام لایک ریخ دوشه
بدای مختار ولی که حلقتی بیام کلوب سیتی مختار 150 مختار 150